دوستان عزیزم سلام. بخشی هستم محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و در این ویدیو میخوام شما رو با 20 خاصیت مهم پیاز آشنا بکنم. اگه به سلامتیتون اهمیت میدید لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. پیاز یکی از مواد غذایی هستش که سرشار از پروتئین، کربوهیدرات، فیبر، پتاسیم، ویتامین C، انواع ویتامین ها و آنتی اکسیدان ها هستش و خوردن پیاز به صورت روزانه میتونه این مواد مغذی و معدنی رو به راحتی و به خوبی وارد بدن ما بکنه که هر کدوم از این مواد معدنی و آنتی اکسیدان ها هم اثرات مفید و عالی برای بدن داره و برای سلامتیمون لازم و ضروری هستن. اولین خاصیت پیاز برای آقایون هستش. علاوه بر رسوندن مواد غذایی به بدن که میتونه به سلامتشون خیلی کمک بکنه، پیاز میتونه برای درمان اختلال نوز در مردان شایع هست مفید باشه. اختلال نوز دلایل مختلفی میتونه داشته باشه. یکیشون استرس و نرسیدن خون کافی به آلت جنسی مردانه هستش. ویتامین B که در پیاز داره که یکی از انواع بسیار ضروریش فولاد هستش، باعث افزایش خونرسانی به آلت جنسی و در نتیجه کاهش ریسک عدم بروز نوز در آقایون رو کاهش بده. یکی دیگه از خواصش برای بهبود اسپرم مردان هست و افزایش تستوسترون آقایون. این هورمون باعث افزایش اسپرم در آقایون میشه. در نتیجه فواید پیاز برای مردان میتونه قوای جنسی اونها رو هم افزایش بده. اما پیاز فقط برای آقایون نیست، برای سلامت خانم ها هم خیلی مفید و ضروری هستش. مثلا گفتیم سرشار از ویتامین C هستش، یک آنتی اکسیدان هستش و از مهمترین موادی هستش که برای سلامت خانم ها لازم و ضروری هستش. ویتامین C موجود در پیاز برای پوست خانم ها خیلی عالی هست، به روشن شدن پوست و ماهیچه سازی اونها خیلی کمک میکنه. همچنین ویتامین C میتونه استرس اکسیداتیو در بدن خانم ها رو کاهش بده. همچنین فیبر درون پیاز یکی از خواص پیاز پخته هست، برای خانم ها برای کاهش وزنشون کمک میکنه. اما از مهمترین خواص پیاز خام برای تخمدان خانم ها افزایش تولید هورمون استروژن در خانم ها هستش که پیاز یک منبع طبیعی و غنی از فیتواستروژن هستش که موادی هستن که ساختار شبیه استروژن دارن و به تولید هورمون استروژن در بدن خانم ها خیلی کمک میکنه و برای رحم هم عالی هستن. اگه فکر میکنید خوردن پیاز فقط برای آقایون و خانم‌های بزرگسال مفید هست، کاملا در اشتباهید. در صورتی که میخواد فرزندان و کودکان دلبندتون از همون ابتدای رشد بهترین تغذیه رو داشته باشن، پس پیاز رو باید در برنامه غذاییشون داشته باشید و به صورت روزانه استفاده کنن، چون باعث افزایش تقویت سیستم ایمنی بچه‌ها میشه. خواص فیبری هم در پیاز وجود داره، برای عملکرد سیستم گوارششون و بهبود اون نقش زیادی داره. اگه پیاز رو به صورت پخته بهشون بدید، فیبر اون باعث برطرف شدن مشکلات یبوست که در یک سری از بچه‌ها هست کمک میکنه. آنتی اکسیدان های زیادی هم داره که در برابر هوای آلوده و مواد شیمیایی موجود در محیط به بچه‌هاتون خیلی کمک میکنه. خاصیت پیاز برای کمر رو میخوام باهاتون مرور کنم. همه ما با عادت‌های روزانه که داریم با درد کمر کاملا آشنا هستیم. حالا این درد میتونه ناشی از ایستادن سرپای زیاد یا نشستن به مدت طولانی یا برداشتن اجسام سنگین به طور غیر اصولی باشه. اما ما میتونیم مواد غذایی رو استفاده بکنیم که خواص ضد التهابی و ضد درد دارن. پیاز یکی از این مواد غذایی هستش که خواص خوردن پیاز خام با غذا معجزه نمیکنه، اما چون خصوصیت ضد التهابی داره، خوردن روزانش میتونه درد کمر رو تسکین بده و به مرور با خواص معجزه آساش آشنا بشید. خواص ضد التهابیش به خاطر مواد آنتی اکسیدانیش هستش که التهاب بدن رو کاهش میده. در نتیجه خواص پیاز تند و خام رو برای بهبود دردهای کمر و التهاب اون توصیه میکنیم استفاده بکنید و مفید هست. خاصیت دیگه پیاز برای درمان کبد چربه. اگه مشکل کبد چرب دارید و غذای پرکلسترول میخورید، باید به جای مواد چرب مواد غذایی رو استفاده کنید که کلسترول خونتون رو کنترل میکنن. به خاطر این هستش که افزایش کلسترول میتونه مشکل کبد چرب شما رو افزایش بده. اما چرا پیازی خوبه؟ پیاز قرمز برای کبد و برطرف کردن چربی های اون فوق العاده هست و مفیده. پیاز مفید آنتی اکسیدان های بسیار زیادی داره. آلیسین داره که یه ترکیب گیاهی هستش و خواص
ضد التهابی و ضد باکتریایی هم داره. استرس اکسیداتیو سلول‌های کبد چرب رو کاهش میده و سلامت کلی کبد رو تقویت میکنه. از طرفی موادی به نام کوارستین داره که کلسترول مضر بدن رو کاهش میده، خیلی پایین میاره و ریسک ابتلا به کبد چرب رو از بین میبره. خاصیت دیگه پیاز برای درمان سرماخوردگی هست. در فصل سرما که سرماخوردگی و آنفولانزا رایج هست، حتما مهم هستش که از بدنتون به خوب مواظبت بکنید. یکی از این مراقبتات اینه که مواد غذایی رو به بدنتون برسونید که سیستم ایمنی بدنتون رو تقویت بکنه. پیاز همچین ماده غذایی هستش که خاصیت تقویت سیستم ایمنی رو به همراه داره. ویتامین C خیلی زیادی داره، آنتی اکسیدان‌هاش فراوان هستن و خاصیت ضد التهابی داره، باعث تقویت سیستم ایمنی و کمک به مبارزه با انواع عفونت‌های ریوی و التهابات در بدن میشه و سرماخوردگی و علائم آنفولانزا رو بهبود میبخشه. پیاز همچنین میتونه به سیستم اصلی تنفس ما یعنی ریه هم خیلی کمک بکنه. پیاز خام رو اگه به صورت روتینوار با غذا به صورت روزانه مصرف بکنید، مواد آنتی اکسیدانی و ضد التهابیش باعث سلامت و بهبود ریه ها و برونش ها میشه. التهاب ریه ها و سلول ها رو کاهش میده و در برابر انواع عفونت ها محافظت میکنه. همچنین برای درمان سرفه هم خیلی مفید هستش. میتونید پیاز رو داخل آب جوش بجوشونید و به صورت پخته شده استفاده بکنید. فوق العاده هست برای درمان سرفه، مخصوصا سرفه های خشکتون. پیاز نقش تقویت حافظه هم داره. بله، اگه میخواید قوای تمرکز و ذهنی طولانی مدتتون رو تقویت بکنید، از پیاز استفاده کنید، چون پیاز مواد غذایی داره که برای حافظه خیلی مفید هست. بسیتین داره، یک آنتی اکسیدان هستش که یک آنتی اکسیدان برای حافظه بلند مدت هست. کوارستین داره که میتونه تمرکز شما رو افزایش بده و به سلامت حافظه و سلامت کلی مغزمون خیلی مفید است. جلوی آلزایمر رو هم میگیره. از خواص دیگه پیاز کمک به وضعیت بارداری هستش. در صورتی که باردار هستید و به پیاز حساسیت نداشته باشید، میتونید در دوره حاملگی ازش استفاده های مفیدی بکنید. یکی از خواص بسیار خوبش برای زنان باردار تقویت سیستم ایمنی بدنشون هستش. همچنین ویتامین B9 که در پیاز وجود داره برای بهبود وضعیت جنینی و همچنین تشکیل بدون نقص لوله عصبی جنین لازم و ضروری هستش و مشکلات سیستم عصبی رو به وجود نمیاره. از خواص پیاز هرچی بگیم بازم کمه. برای درمان فشار خون بالا هم میتونید از پیاز استفاده کنید. اگه کلسترول خونتون بالا هست، احتمال اینکه فشار خون بالایی هم دارید زیاد هست. پس باید کلسترول خونتون رو پایین بیارید و خاصیت پیاز قرمز کم کردن کلسترول بد خون و LDL خون هست و در نتیجه فشار خون شما رو تعدیل میکنه، چون بین پتاسیم و سدیم در خون یک تعادلی رو ایجاد میکنه و در نتیجه فشار خون به حد تعادل خواهد رسید. از خواص دیگه پیاز برای رشد و بهبود وضعیت موها هستش. خیلی از ماها به دلیل آلودگی هوا، اشعه آفتاب و استرس و عوامل دیگه موهامون آسیب دیده و شکننده هست. یک راه کاربردی برای این کار استفاده از خواص پیاز خام هستش برای موها. در پیاز مواد غذایی مغذی زیادی وجود داره که موها رو تقویت میکنه. آب پیاز رو بگیرید، سولفور داره. برای ساختار پروتئین های مفید ما بسیار ضروری هست سولفور پیاز. با آب پیاز کف سرتون رو ماساژ بدید. قبل از اینکه به حموم برید 1-2 ساعت بمونه و بعدش با آب ملایم شستشو بدید. باعث تقویت فولیکول های مو میشه و در نتیجه رشد بهتری خواهد داشت و جلوی موخوره های مو رو هم میگیره. دوستان عزیزم، ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً مراقب سلامتیتون باشید. با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.